آغاز داستان. حکایت شهریار و برادرش شاه زمان. قصه بدانجا رسید که دختر را بر فراز درخت به ملکزادگان نظر افتاد. سر افریت را نرمک به زمین گذاشت و ملکزادگان را به فرود آمدن اشارت کرد و از افریتشان بترسانید. ملکزادگان فرود آمدند. ماه روی ایشان را به خود دعوت کرد و از افریت همی ترسانید تا اینکه از بیم جان دعوتش را اجابت کردند. پس از آن دختر بندی ابریشمین به در آورد که 570 انگشتری در آن بود. گفت میدانید که این انگشترها چیستند؟ ملک زادگان گفتند لا والله. دخترک گفت خداوندان اینها در پیش این افریت با من آنچه شما کردید کرده انگشتری به یادگار سپرده‌اند. شما نیز انگشتری به من سپارید و بدانید که افریت مرا در شب نخستین از بر داماد رو بوده و در صندوق آهنین کرده و در میان این دریای بی پایان پاس از من همی دارد. غافل است از اینکه ما را به دم پیر نگه نتوان داشت، در خانه دلگیر نگه نتوان داشت. آن را که سر زلف چو زنجیر بود، در خانه به زنجیر نگه نتوان داشت. ملک زادگان از دیدن این حالت و شنیدن این مقالت شگفت ماندند و گفتند داستان افرید از قصه ما عجیبتر و محنتش بیشتر است و این حادثه ما را سبب شکیبایی تواند بود. پس به شهر خیش بازگشتند. شاه زمان تجرد گزیده از علایق و خلایق دور همی زیست، اما شهریار خاتون و کنیزکان و غلامان را عرضه شمشیر و طعمه سگان کرد. پس از آن هر شب باکره ای را به زنی آورده بامدادانش همی کشت و تا 3 سال حال بدین منوال گذشت. مردم به ستوه آمده دختران خود را برداشته هر یک به سوی رفتند و در شهر دختری نماند. روزی ملک شهریار با وزیر گفت دختر شایسته ای برای من پدید آور. وزیر آنچه جستجو کرد دختری نیافت. از هلاک اندیشناک گشت و به سرای خویش رفته ملول و غمین بنشست و او را در خانه 2 دختر بود، یکی شهرزاد و دیگری دنیازاد نام داشت. شهرزاد دختر مهین دانا و پیشبین و از احوال شعرا و ادبا و ظرفا و ملوک پیشین آگاه بود. چون ملالت و حزن پدر بدید از سبب آن باز پرسید و گفت بر دل غم روزگار تا کی داری؟ بگذار جهان و هرچه در وی داری. با یار شرابی طلب و پای گلی، در دست کنون که جرعه می داری. وزیر قصه بر وی فرو خواند. دختر گفت ای مبارک رای دستور، ای مبارک پی وزیر. ملک خسرو را عمید و دولت او را مجیر. مرا بر ملک کابین کن یا من نیز کشته شوم و یا زنده مانم و بلا از دختران مردم بگردانم. وزیر گفت خود را به چنین مهلک انداختن دور از صواب است و مرا بیم از آن است که بر تو رسد آنچه به زن دهقان رسید. دختر گفت چون است حکایت زن دهقان؟ وزیر گفت شنیده ام که دهقانی مال و رمی فراوان داشت و زبان جانوران دانستی. روزی به طویله رفت. گاو را دید که نزدیک آخور خر ایستاده پا کش نهاده به خوابگاه خشکش رشک میبرد و میگوید که گوارا باد بر تو این نعمت و راحت که من روز و شب در رنج و تعب گاهی به شیار و گاهی به آسیاب گرداندن میگذارم و تو را کاری نیست جز این که خواجه ساعتی تو را سوار شود و باز به سوی آخر باز گرداند. تو را شب به عیش و طرب می رود، ندانی که بر ما چه شب می رود. درازگوش به پاسخ گفت فردا چون شیار افزار به گردنت نهند بخسب و هر چه زنندت بر مخیز و آنچه پیشت آورند مخور، چون روزی 2 بدینسان کنی از مشقت و رنج خلاص یابی. اینها در گفتگو بودند و خواجه گوش همی داد. چون بامداد شد خادم طویله آمده گاو را دید که قوتی نخورد و قوتی ندارد. سستی گاو را به خواجه باز نمود. خواجه گفت درازگوش را کار فرما و شیار افزار به گردن او بنه. خادم چنان کرد. به هنگام شام که درازگوش بازگشت گاو پیش آمده به نیکی‌های او سپاس گفت. خر پاسخی نداد و از گفته خود پشیمان بود.
روز دیگر خر را به شیار بستند. وقت شام خر با تن فرسوده و گردن سوده بازگشت. گاو به شکرگزاری پیش آمد. درازگوش با گاو گفت: دانی که من ناصح مشفق توام؟ از خواجه شنیدم که به خادم گفت فردا گاو را به صحرا ببر، اگر سستی نماید به قصابش ده. من به دلسوزی پندی گفتمت و سلام. چون گاو این را بشنید رضامندی کرد. گفت فردا ناچار به شیار روم. اینها در سخن بودند و خواجه گوش همی داد. بامداد خواجه با خاتون به طویله آمده به خادم گفت امروز گاو را کار فرما. چون گاو خواجه را بدید دم راست کرده بانگی زد و برجستن گرفت. خواجه در خنده شد و چندان بخندید که بر پشت افتاد. خاتون سبب خنده باز پرسید. خواجه گفت که سری در این است که فاش کردن نتوانم. خاتون گفت تو را خنده بر من است. چون خواجه خاتون را بسیار دوست می داشت گفت ای مونس جان، از بحر خاطر تو من سر خود را فاش کنم، ولی پس از آن زنده نخواهم بود. آنگاه خواجه فرزندان و پیوندان خود حاضر آورده وصیت بگزارد و از بحر وضو به باغ اندر شد که سگی و خروسی و مرغان خانگی در آن باغ بودند. خواجه شنید که سگ با خروس میگوید وای بر تو، خداوند ما به سوی مرگ روان است و تو شادانی؟ خروس پاسخ داد که خداوند ما کم خرد است. از آن که من 50 زن دارم و با هر کدام گاهی به نرمی و گاهی به درشتی مدارا می کنم. خداوند ما یک زن بیش ندارد و نمی داند با او چگونه رفتار کند. چرا شاخی چند از این درخت بر نمی گیرد و خاتون را چندان نمی زند که یا بمیرد یا توبه کند که رازهای خواجه را باز نپرسد. در حال خواجه شاخی چند از درخت بگرفت و خاتون را چندان بزد که بی خود گشت. چون به خود آمد معذرت خواسته استغفار کرد و پای خواجه را همی بوسید تا بر وی ببخشود. اکنون ای شهرزاد، همی ترسم که بر تو از ملک آن رود که از دهقان بدین زن رفت. شهرزاد گفت دست از طلب ندارم تا کام من برآید. خانه